اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده بخشایشگر. الحمد لله رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالک یوم الدین. ستایش مخصوص خداوندی است که پروردگار جهانیان است، خداوندی که بخشنده و بخشایشگر است و رحمت عام و خاصش همگان را فرا گرفته است، خداوندی که مالک روز جزاست. ایاک نعبد و ایاک نستعین. پروردگارا، تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. اهدنا الصراط المستقیم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما را به راه راست هدایت کن، راه کسانی که آنان را مشمول نعمت خود ساختی، نه کسانی که بر آنان غضب کرده ای، نه گمراهان. صدق الله العلی العظیم.